والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واقرأوا ما تيسر من القرآن صدق الله العظيم. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العظیم. در دروس گذشته پیرامون ادغامات صحبت کردیم. ذال اذ تعلقات تای تانیس و حل و بل و همچنان باب اتفاقهم في ادغام ذال اذ و همچنان تعلقات و تای تانیس که متفق هستن قرآن چی که مختلف بودن در باب قبلی گذشت. و باب اخیری که از عنوانش معلوم است که در اینجا باب اتفاقهم یعنی اتفاق قراء في ادغام اذ و قد و تای تانیس و حل و بل. به خاطر که از کلش قبل اختلافاتشان گذشت که جا اختلاف دارن خیلی، اما در اینجا چیزهایی که ذکر شد کلش اتفاقا. قال الناظم رحمه الله باب حروف قربت مخارجها. باب اخیر ادغامات است، باب حروفی که مخارجش قریب بوده، البته ادغام سببش قرب است، اما در مخرج و اما در صفات. میگو دوری از دوری چیز جور نمیشه، اونم تو در تعاملات یومی انسان ها هر چقدر خود دور گرفته مقدر دور میشه و اینمی الفت و همدلی و محبت و تکاتف و نزدیکی و با مخاطر الله سبحانه و تعالی میگه چیز است. حدیث میگه که خلقت الرحمه، یعنی من رحم را کردم، خلقش کردم و شققت لها اسما من اسمی. رحم رحمان صلی الله علیه و شققت لها اسم من اسمی. المهم الله يبارك فمن وصلها وصلت ومن قطع وقطعت. الله يبارك فيه. دیگه مهم است که آدم جایی که لازم باید تکاتف باشه. الحمدلله. و دیگه حدیث دیگه است که من اراد ان يبارك الله له في عمره فليصل الرحم. رحمت الله. ابوابی که پیش گذشت و حروفی که مذکور کیجا و رو خواندیم الحمدلله. درس امروز ما پیرامون حروفی است که در مخرج با هم چی هستن؟ قریب هستن و این قرب سبب ادغام این حروف شده. حروفی که اینجا ذکر شده 8 حرف است. چند حرف؟ باس، لام است، فاس، دال است، تاس، راس، نون، دال. و ادغام باء الجزم في الفاء قد رسى. اینجا از با شروع کرده. شما مقدار بفهمید که حروفی که اینجا ذکر شده چند حرف است؟ 8 حرف که به ترتیب میای باس، لام است، فاس، دال است، تاس، راس، نون، دال. میشه که یک چیز آدم جور کنه. بل میشه که آدم ایزا رو فکر کنه برایش باز یک چیز از که جور کنه میتونه. بگیم بلف با لام و فا فهمده شد؟ دتر نل میشه فرامدهش فکر کنم میکنه ما هم تو جور میکنه. اولا بیت نمبر 23 در ادغامات البته. و ادغام باء الجزم في الفاء قد رز حمیدا و خیر فیه قاصدا ولا. ای ادغام کده باء مجزومه را، بائی که چی باشه؟ مجزومه باشه، یعنی حرکت نداشت، جزم شد. جزم به خاطر جزم در عربی قطع را میگه او جزم قطع. فهمیده شده؟ و منه مرض جزام که میگه سابق بود عفانا الله منه. و مرضی بود کسی مصاب میشد باز گوشت انسان میتکید، خطرناک بود. رسول الله میگه که فر من المجزوم فرارك الاسد. فرارك الاسد از مجزوم مثل شیر بگذی. و هم مکروب از را در میکروسکوپ سایل کرده بودن که شکلش مثل کلی شیر واری است. رسول الله را چنان فرد که چنان از پیش بگریز مثل که از شیر میگیره.
و مطلوب از اون مشابه فکس مشابه رأس شده. های بای مجزومه در فا قد رسا حمیدا، قد خلات رسا کسای حمیدا ابو عمرو بصری. این 3 نفر بای مجزوم در فا ادغام میکنن 5 جای. و منه قوله تعالی او یغلف فسوف نؤتیه اجرا عظیما، سوره نساء 74. او یغلف فسوف، یغلب فسوف او یغلف فسوف. 2 وإن تعجف فعجب قولهم أئذا كنا، سورة رعد آية 5. ثم قال اذهب فمن تبعك منه فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا، الإسراء 6. بعد ذو قال اذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس، سورة طه وضاف صلى الله عليه وسلم. وبنجمة ومن لم يتف فأولئك هم الظالمون، سورة حجرات 11. دهی 5 جای بای مجزوم را ادغام میکنه خلاد که صحیح و ابو عمرو. دلیل و ادغام باء الجزم في الفاء قد رسى حمیدا، قد رسى حمیدا. و خیر فی یتوب قاصدا ولا اولا. اختلاف روایت از خلاد در موضع 5 هو من لم يتوب فأولئك هم الظالمون يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن، در سوره مبارکه حجرات. اینجا میگه اختلاف است، یعنی اختلاف روایت شده است از خلاد، یعنی ادغام و اظهار در آمده است. دلیل و خیر فی یتوب، یعنی قرین مخیر ساخته است، اختیار برش داده. او خیر فی یتوب یعنی تو مخیر بساز در یتوب قاصدا ولا تکمیلی باید است. طبعا البته ولا کس نصرت میگه، ولا نصرت. اما ولایت که باشه الولا معنی نصرت میده، اما به کسره و ولا بس پاچایی را میگه. ولایت که میگن نه از میگه ولایت نمیگن، ولایت الولایه بکسره. اما الولا یعنی نصرت به معنی قاصدا ولا یعنی نصرت شده. سی اختلاف از این تو نیست که هوایی باشه. فهمیدون؟ ناظم رحمه الله گفت که وسوف اسمی حیث یسمح نظمه به موضحا جلد معمن و مخوره. و گفت که اهلت فلبت المعانی لبابها، یعنی قصیده منظومه شده ندازت بر معانی خالص، معانی بلیغ و لب لواب معانی. گفت او هم لبیک گفت ندای منظومه را و نمو معانی آمد. گفت ما مزید منظومه گفتم. دیگه خاصی اینست که بعضی کلمات را که ذکر میکنه در اخیر او اوایی نیست، یعنی یک معنای خاص خود را داره. مثل که بدا را گفتم نه اون تکمیلی باید بده، او یک معنای ملمح بسیار زیبا داره که نون و میم بدون اخفا بیان نمیشه تا کوره داشت تکمیل کنی باید. فهمیدیم؟ فهمیدیم که 5 از با ادغام در فا ادغام میکنن 3 نفر. و گفتیم که در موضع اخیر که سوره حجرات تا ساعت 11 خلاد عام خاری را مخیر ساخته است. دلت ادغام میکنی، دلت اظهار دو وجه داره. و ناظم رحمه الله در بیتش که ادغام با الجزم فی الفاء حمیدا، هم ستوده شده را میگه. و خیر فی یتوب قاصدا ولا، یعنی مدح کرده، صفت کرده ناظم رحمه الله ادغام که ثابت شده محمود، یعنی به معنی که خوب ستوده شده ثابت شده. تو نیست که کسی در باریش و دیگر در روایت بعضی چیزا میخوان سوره نساء با سمستر دوم مهدالی قرار شرح میکنیم که بعضی از ابن کثیر به خلف استان و فی مه و بمه و من مه و عمه لمه بمه بخلف عن البزی و ادفع مجهله، یعنی کلمات بعضی به خلف عمه لمه بمه فی مه استاد میشه به خلف. داخل باید میگه ودفع مجهله، یعنی تلک و جاهله نموده که به میروی بخوره کسی که رد کتی قرار ودفع مجهلا جاهل تو تلک که میگفت سویدم تلوس که میروی بخوره ودفع مجهلا. ومع جزمه يفعل بذلك سلم ونخسف بهم راع وشنذ التثقل. ادغام كده ابو الحارث از کسایی که مرموز ده سلمو است. راست راوی اول کسایی ابو الحارث لام يفعلی که مجزوم باشه و مع جزمه یفعلی که چی داشته باشه؟ لامش مجزوم باشه. بذلك سلمو یعنی ادغام بکویی را به نزد
ابی الحارث از کسایی در ذال لام مجزوم را در ذال ادغام میکنه به نزد ابی الحارث راوی اول کسایی. خب یه هم چند جایی که مواضعی که واقع شده است که 6 جاست. اول سوره مبارکه بقره 231 و من یفعل ذلك فقد ظلم نفسه، الطلاق مرتان و من یفعل ذلك فقد ظلم نفسه. فهمیده شد؟ فقد ظلمیش از کجا گرفتیم؟ از دال قد. گفتیم که با امر حمزه کسایی قولا واحدا در 6 حروف چی میکنه؟ ادغام میکنه. با کسایی بگی که و من یفعل ذلك فقد ظلم، نه متوجه دیگه پا باش. و من یفعل ذلك فقد ظلم. فهمیدی اول موضوع اول مره که لام مجزوم را در ذال ادغام میکنه بالحارث 231 سوره بقره و همچنان 28 آل عمران 28 آل عمران است که زد قرآن کریم چی کردی؟ چی؟ ومن يفعل ذلك فليس من الله من شيء. في شيء تؤلف القرآن ولا ايه؟ فليس من الله ومن يفعل ذلك فليس. احسن. سورة النصارى سيكون السيوم شزد ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه. نعم نصليه. ويكسر 14 سيكون ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله. احسنت. سورة فرقان سيكون 16 زد ومن يفعل ذلك يلقى ومن يفعل ذلك يلقى ثما. منافقون سيكون ومن يفعل ذلك فأولئك هم الايه؟ خاسرون. ماشي. احسنتم. اجاره و ناظم رحمه الله قید کرده مضارع مجزوم تا که خارج بکنه لام هایی که چی داره؟ پیش داره. مثالش فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون الى اشد العذاب. تنظر که لامی که پیش داره نه مجزومات گفته. دلیل و مع جزمه يفعل، نگفته که مع رفعه يفعل، ما جزمه. های را قید کرده به خاطر که تو نشک هر نفر را که دیری شیریش سرخ است با وی کل مولا شاگل است. پرسیدن مثلا سوایر سرگیری مولا شاگل نیست. تو هر کسی دیری که ریش سرخ است با وی مولا شاگل است. احسنتم. و همچنان ادغام کرده که سعی فار در باز قول الله سبحانه و تعالی إن نشأ نخسب بهم الأرض. إن نشأ نخسب بهم الأرض. از کجا گرفتیم بهم الأرض؟ از سورة ام القرآن از اینجا. اما فار در باید ادغام میکنه و این معنایش که و نخسف بهم راعو و نخسف بهم راعو. معنای راعو یعنی مراقب ادغام باشه و قرآت بکنه به این. و شذا تثقلا که هم ذکر شده به الف ای شاذ شده ادغام ای دو حرف به نزد نحا نه به نزد قرا. و شذا تثقلا یعنی ادغام ای دو حرف که یفعل ذلك است و نخسب بهم الارض است. ای ادغام ای دو حرف به نزد قرا به نزد نحا چی شده؟ شاذ شده است. ما باز میگیم که مجلس قاریه بدون نحویه دایر میشه و اما مجلس نحویه بدون قاریه بخاطر که بعضش یقذفون بالغیب از اشعار میگیرن اما قرآن کس به تواتر ثابت است. قرائت به خاطر مجلس قرآن بدون نحویه دایر میشه اما مجلس نحویه بدون قرآن دایر نمیشه. و یخسف بهم و نخسف بهم و نخسف پرانه دارم دیگه پرانه فهمیدم که قرآن چه صحیح قرآن که دو کس غلطی کرده نمیتونه. این مرادش که راعو یعنی شما مراقب ادغام ازی باشه و ادغام هم بکنه. شذا تثقلا معناش که شاذ یعنی لا یقاس علیه، یک چیزی که برای نادر باشه شاذ یعنی دور از اجماع او را شاذ میگه. یکم تام که مفعول می باشه او را در عربی شاذ میگه. شاذ جنسیه. فهمیدی؟ یعنی که از اصلی چیز برآمده. مثلا به خاطر را شاذ میگن شاذ جنسیه. المهم دیگه به نظر نحات شاذ است نه به نظر قرآن. به نظر قرآن گفت که راعو یعنی مراقبی ادغام ازی باشه و بخوانه که ثابت شده است لطاعت ادغامش.
أحسنتم. قال الناظم رحمه الله: وعذت على إدغامه ونبذتها شواهد حماد وأورثتم حلا له شرعه ورى جزما بلامها كواصبر لخلم طالب الخلف يذبله. أي إدغام كذا حمزة وكسائي وأبو عمرو ظال ردرتا. ده قول الله سبحانه وتعالى: إني عذت بربي وربكم سورة غافر آت بسافتم وإني عذت بربي وربكم وإني عدت بربي وربكم. وهمچنان در سوره مبارکه دخان آیت 20 و اینی عذت بربی و من ترجمون میانه. و همچنان در سوره مبارکه طه آیت 96 فنبتها وكذلك سولت لي نفسي فنبتها دلیل وعذت على ادغامه ونبذتها. عذت دو جای ذکر شده و نبذتها سوره طه. شواهد حماد از کجا فهمیدیم ادغام؟ گفته وعذت على ادغامه و نبذتها همچنان نبذتها. شواهد حماد شین رمز کسایی و حمزه حماد و اورثتم حلاله شرع. اینجا استاد میشه و اورثتم حلاله شرع. خب میگه حلا شواهد و حماد پس تکرار شده در اورثتم حلا شرع. یک لام زیاد شده هشام زیاد شده کتی نمی حمزه و کسایی و ابو عمر. یعنی حمزه و کسایی و ابو عمر عذت دو جای و همچنان نبذتها صورت ها اجرا ادغام میکنن و همچنان اورثتم را ادغام میکنن. خود در اورثتم هشام ممرایش آمد گفت که و اورثتم حلاله شرع. یعنی ادغام کده موافقت کده هشام در ادغام ثا در تا در لفظ الله سبحانه و تعالی اوردتموها و اوردتموها. سوره اعراف جلسی و زخرف 72 دو جای ذکر شده است. در دو جای هشام ممرای حمزه و کسایی و ابو عمرو در ادغامش شامل می شود. والراء جزما بلامها كواصبر لحكم طال بالخلف يثبلا. ادغام که در رای مجزوم را. رای چی را؟ مجزوم در لام ابو عمرو بخلاف دوری. یعنی دوری دو وجه داره. دوری راویش بر دوری ام اظهار است ام ادغام و سوسی طبعا قولا واحدا ادغام. وذلك نحو قوله تعالى واصبر لحكم ربك. مگه واصبر لحكم ربك سوسی قولا واحدا. دوری یک دفعه مثل سومی واصبر لحكم ربك دیگه دفعه میگه واصبر لحكم ربك مثل حرف. و همچنان ينشر لكم ربكم يقول ينشر لكم ربكم من رحمتي ويهيئ لكم من امر رشدا من امركم رشدا. شو وتشان زوم سوره كهف. يغفر لكم ضمن سوره نوح يغفر لكم ذنوب ويؤخركم الى اجل مسمى. يغفر لكم او يغفر لكم. ويقول ناظم كي والراء جازما بلامها كواصبر لحكمي مثالش طال دوري بالخلف دو اجدارا. يذبلا سوسين. فهمیده شد؟ و از بلا میگه نامی از کو است. فهمیده شد؟ اصلا تذبول او یذبول مجهول شدن هم میگه ذبول. فهمیده شد؟ پژمردن. کل شیء ترکته تذبول. هر چیزی را که ترک کنی مجهول میشه. حتی اگه آیین هم باشه الا القرآن. مگر القرآن این ترکته تذبل انت. اگر خودش مجهول میشه. و این قول ناظم که والراء جزما بلامها كواصبر لحكم طال بالخلف يذبل دوری سوسی قولا واحدا. بعض ناظم رحمه الله گفت که وياسين اظهر عن فتى حقه بدا ونون وفيه الخلف عن ورشهم خلا. خلا چی معنی؟ قد خلا قد خلت مضى يعني خلا يعني مضى. و خلا همچنان از حروف از ادات استثناء است. جا کذا کذا خلا فلان خلا شد خلا جا انت اذا دخل شور بده اسمه ملايين نبي مجلس قوي بدنا ملا دار مشواظ. وياسين أظهر عن فتى حقه بدا ونون وفيه الخنورش مخلع. إظهار كذا حافظ عن عاصم وحمزة وابن كثير وابو عمرو وقالون. نون در هجای ياسين بنزد واو والقرآن. وياسين أظهر يعني نون ياسين بنزد واو والقرآن
اظهار بکو به نزد عن، حفص، فتن، حمزه، حقه ابن کثیر و بان بدا قالون. اینها چی میکنن؟ میگن یاسین و القرآن. دیگرا یاسین و القرآن. ادغام کن میکنم. طبعا و یاسین اظهر، گفت و یاسین اظهر عن فتن حقه بدا از کرای سبا. دیگرا یاسین و القرآن. و نون و فیه الخلف عن ورشهم خلا، ای نون از هجای نون به نزد واو قلم. خب این و یاسین اظهر عن فتن حقه بدا و نون اینجا استاد میشیم، یعنی نون والقلم، یاسین والقرآن، نون والقلم. یا اظهار بکده دو جای عن فتن حقه بدا، عن فتن حقه، دیگرا یاسین والنون والقلم. فهمیده شد؟ بعد از گفت که و فیه الخلف، این فیه به چی راجع است؟ به نون. و فیه الخلف عن ورشهم خلا. ورش بخلاف وارد شده از دو وجه، اظهار و ادغام در این کلمه در موضع دوم. در موضع اول قولا واحدا چی میکنه؟ به خاطر که ادغام میکنه. ورش جا کجا ذکر شده؟ گفت عن فتن حقه بدا، قولا ذکر شده بس به سوره یاسین. اما در اونجا به خلف اظهار ادغام داره. اما در یاسین قولا واحدا چی داره؟ ادغام. و این قول نازم که و یاسین اظهر عن فتن حقه بدا و نون، ای و نون كذلك. و فیه الخلف یعنی فی النون، ضمیر به اقرب مذکور راجع است، ضمیر به اقرب مذکور راجع. و فیه الخلف عن ورشهم خلا، یعنی گذشته. و حرمی و بعض نازم گفت که و حرمی و نصر صاد مریم من یورد ثواب لبت الفرد والجمع والصلاة. اظهار کده نافع و ابن کثیر و عاصم که حرمی دو حرمی داریم، دو دانه حرم است، یک تو حرم مکی است یک حرم مدنی، یعنی نافع مدنی و ابن کثیر مکی. حرمی، نصر، نون، عاصم. اینها میگه اظهار کردین صاد را از کاف ها یا عین صاد ذکر الرحمت. اینها میگن صاد ذکر رحمت ربک، دیگرها صاد به نزد زال ذکر رحمت. و همچنان اظهار کردین دال را به نزد ساس قول الله سبحانه و تعالی و من یرید ثواب الدنیا و من یرید ثواب الدنیا در سوره آل عمران 145. و همچنان اظهار کردین ثا را به نزد تا در لفظ لبیت، قال کم لبیت، قال کم لبیت بقره 259. ما همچنان لبیتم در سوره مبارکه مؤمنین 114 برابر است که میم جمع داشت ملحق باشه یا نباشه. و دیگرها کسایی که ذکر نشده کلش ادغام کردیم دیگه که ذکر کردیم. چند جای بود؟ صاد در ذال ذکر رحمت ربک، و همچنان سا به نزد چیز دال به نزد ثا یورث ثواب، و همچنان ثا در تا لبیت او لبیتم. اینجا تنها حرمی و نصر اظهار میکنه، دیگرها کلش ادغام میکنه. و حرمی و نصر صاد مریم من یورث ثواب لبیت الفرد والجمع، لبیت لبیتم جمع و الصلاة. فقط حرمی و نصر اظهار میکنن، دیگه چی میکنن؟ ادغام. بعد از اون آدم گفت که و طاسین عند المیم فاز التختم و ختم فی الافراد عشار دفله، ای اظهار کده حمزه کوفی نون هجاره در طاسین در میم، یعنی میگه که طاسین میم، میگه طاسین میم، دیگرها طاسیم در فتحه سوره شعراء و قصص و ادغام کده باقون. اما طاسین تلک در فتحه نمل اتفاق دارن قراء در اخفای نون به نزد تا میگه طاسین تلک. فهمیده شد؟ بعد از او اظهار کده حفص ابن کثیر ذال را به نزد تا از اخذتو هر جا که وارد شده باشه ساکن الذال باشه، مثل اتخذتم، دیگران میگه اتخذتم سوره جاسیه، او اخذتم على ذلكم اصری
و اخذتم در آل عمران شما و اخذتها حد شلا و اتخذت شعراء 29 و دیگرها به ادغام فقط فاز بقول که اتخذتم و اخذتم و فی الافراد والجمع و فی كلها عاشر دغفله. حافظ ابن کثیر اظهار میکنه دیگه قرآن کلش میکنه ادغام میکنه. بعض ناظم گفت و فرکب هدا بر قریب بخلفهم كما ضاع يلهث له دار جهله وقالون ذو خلف وفي البقرة فقل يعذب دنا بالخلف جودا ومبلا. اظهار کرده بعضی از ابن کثیر که در مرموز در هداست و قالون که در بر است و خلات که در قریبین است بخلاف عنهم یعنی کلش چی داره؟ اختلاف دارن. وقتی که اختلاف نمی یعنی دو وجه. ابن عامر خلاف از حمزه و ورش بدون خلاف، یعنی بزی و قالون و خلات میگه که ارکب معنا او ارکم معنا دو وجه. اما كما ضاع كما ابن عامر ضاع خلاف جاء ورش قولا واحدا میگن که ارکم معنی ارکب معنا فهمیده شد؟ اونها چی میکنن؟ اظهارش میکنن بدون هم. کسایی که ذکر نشده وا چی میکنن؟ ادغام بما فی حفظ چطور میگه؟ ارکب معنا متو میگه آخر بیت چی معنی میگه؟ یلهث له دار جهله یه هنوز نگفتیم یلهث له دار جهله. همچنان اظهار کرده ثار به نزد ذال از قول الله سبحانه و تعالی یلهث ذلك یلهث ذلك اظهار کرده له دار جهله. هشام کسایی ابن کثیر و ورش. فهمده شد؟ این سه نفر چی کردیم؟ اظهار کردیم. هشام ابن کثیر ورش اینها اظهار کردیم ثار به نزد ذال میگه یلهث ذلك. و قالون خلف داره گفت که در پشت سرش که با قالون ذو خلف گفت که یلهث له دار جهله و قالون ذو خلف. قالون دو وجه داره میگه یلهث ذلك او یلهث ذلك. اما له دار جهله یلهث ذلك قولا واحد. فهمیده شد؟ باش که دیگه شما بگیم وقالون ذو خلف تنجي وفي البقرة فقل يعذب دنا وفي البقرة قل يعذب دنا بالخلف جودا ومبلا. يعني إظهار كرس ابن كثير بخلاف يعني دو وجه داره. ورش بار در ميم يعذب من يشاء میگه يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول. فهمیده شد؟ و ادغام کرده باقی از کسایی که اهل سما که است اهل سما اوجرا اردویش به چیز میخونه به جزم میخونه در قرائتشان و از اخیر بقره می انشاءالله صحبت میکنیم. این از جمله کسایی هستن که اینها اهل سما نافع ابن کثیر و ابو عمرو به جزم میخوان. بخون آخر بقره را بکش سوره بقره اخیرشو سما العلا و ما جزم سما العلا می نمخور وطرف اما اخير بيت سايكو چی میگن؟ وحق ریحان ضم كسر وفتن ويغفر ويعذب سما العلا. این اهل سما يعذب و یغفر را چی میگن؟ به اسکان میخونه. و از امی جمله بازیکی که است چنان داره يعذب در ابن کثیر و ورش خواز اهل سما هستن نه؟ اینها به جزم میخونه. وقتی که به جزم میخونه گفت که اظهار کرد ابن کثیر بخلاف يقف میگه يعذب من يشاء يعذب من يشاء. ورش قولا واحدا يعذب من يشاء دیگه يعظم من يشاء و دیگه قرآن و اصلا يعذبو میخوانه به قرآن شام. ما میخواد گفت که يعذب دنا بالخلف جودا ومبلا. دغفله کسی
بار کنش کلان هو شعر در بالا میگه در عربی تو ضاع یعنی انتشر. ضاع در مقدمه هم ذکر شده تا فهمید. ما ببینیم چقدر ذهنتان کنم. ضاع انتشر. این روشنایی انتشار. یک جای دیگه در مقدمه ذکر شده یاد بیار. خب اینا که گفت بعد که ابن عامر گفت لا یعنی ابن چیه میگه؟ بعد از معرفی ابن عامر چی میگه ناظم در مقدمه؟ وبالكوفة الغراء منهم ثلاثة أذاعوا فقد ضاعت شذا وقرنفلا. ضاعت أو ضاع يعني انتشر. گفتیم که بوی خوشبوی از و نشر شده. کلیدان کار نمیکنه. غیرم خیطوری نه است. چیزی رو که یاد گرفتیم و رد بتی او به او کلش نمود به دیگه رب داره. من ضاع الطيب إذا فاحت رائحته بلانش وخوری بوی هایش. ودار فعل أمر من المداراة وجهل جمع جاهل. فهمیده شد؟ خلاصه این بابه که 8 حرف بود دانه دانه برای شما این شریک ساختم. این باب دیگه تجوید است. باب أحكام النون الساكنة والتنوين. قال الناظم رحمه الله وكلهم التنوين والنون أدغموا بلا غنة في اللام والراء ليجمله. باب تجوید است. كل قراء ادغام که نون ساکنه در تنوین در لام و را بدون غنه. من رب رحیم من رب رحیم. مید لدن هدن للمتقین نمیگم که هدن للمتقین و هدن للمتقین. و دمیر در لیجمله بر لام و راست یا بر نون و تنوین است. بعد از گفت که و کل بینمو ادغم مع غنة و فی الواو والياء دونها خلف ترى. كل قراء سبعه ادغام میکنن نون ساکنه تنوین با غنه در حروف چهارگانه مجموعه در ینمو یا نون میم واو بدون خلف عن حمزه. خلف عن حمزه که است ادغام در واو یا بدون غنه میکنه. یعنی ادغام نون ساکنه تنوین با غنه در نزدش در نون و میم است خلاص. مثل میم ما او من نعمه کلا نمد. در دیگه جا مولی ولا نصیر در یا و نون در یا و نه میکنه. مثل لا مراوری یعنی 6 حرف است و 4 حرف را بدون غنه میکنه فقط در نون و میم میکنه. اما دیگه قرا در لا مرا ادغام بدون غنه در ینمو ادغام امرای غنه بس. بعد از ناظم گفت که وعندهما للكل اظهر بكلمة مخافة اشباه المضاعف اثقله. ای اجماع در قراء سبعه به اظهار نون ساکن وقتی که واقع شد و بعدش یا واو در یک کلمه که 4 لفظ در قرآن آمده. دنیا هر جایی که وارد شده باشه و بنیان در سوره صف و سنوان در سوره رعد و قنوان در سوره انعام. و از خاطر چی؟ میگه خشیت التباسش به مضاعف که او ادغام صورت گرفته باشه در حرف هم مثلش. اگه ما بگم که دویا من نمیفهم که چی بود یا بویان بگم یا قوان به این خاطر میگه دانسته نمیشه و اصل نون که اصلش تضعیف است به می خاطر میگه باقی ما نون مظهر یعنی اینجا ادغام نمیشه و این مسمى به اظهار مطلق است. مخافت اشباه یعنی از ترس از این که مضاعف نشه که ما چی بفهمیم چی بودی میگه ترس از این که ملتبس به مضاعف نشه. مضاعف البته مدغم میگه جایی که 2 حرف یعنی 2 چند میشه مضاعف میگه نه ملاش تگیرسون. بعض ناظم گفت که و عند حروف الحلق للكل اظهره بنز حروف برای کل قراء سبع اظهار بکن. على هاج حكم عن مخاليه غفلا. على همزه هاج ها عين خا غين. اجماع در آن قراء به اظهار نون ساکن و تنوین به نزد حروف حلق 6 گانه مذکور در اوایل کلمات در نصف دوم بیت که على هاج حكم عن مخاليه غفلا یعنی همزه ها و عین ها و غین و خا. فهمیده شد؟ هاج حرک یعنی هاج در عربی میگه که ثور هایج ثور هایج او هیج. قلباقایی که بسیار مازد باشه گوی که خیز میزن اگه فکر دارم چیز پشتش سوار میشن نه؟ دو ما در تاریکی نگاه میکنه که الاش میگه پشتش 2 متر خیز میزنه. اما خاطر ثور های اصلا ثور به خاطر ثور میگه
ثوره انقلاب میگه. ثور ثوران انقلاب بخاطر گاو کس و همیشه انقلاب است نزدیک نشه و به مخاطر میگه که مهانا میگه شاخ گاو جنگ ندی و مخاطر فهمیدن ثور هیج یعنی ثور هیج هاج يعني حركة خالي يعني ماضي وغفلة جمع غافل. المهم يعني حروف را بنزد من ساكن تنوين كل قراء چی میکنن اظهار بکن. مثلا ينهون عنه و ينأون عنه كل آمن او من غل من حكيم حميد. بعد از گفته که وقلبهما ميما لدى الباء يعني قلب نون ساكن بنزد با ميم لدى الباء وأخفيها إخفاش ميم بعد على غنة بغنة عند البواقي ليكملها. به نزد بواقی حروفی که مانده است او باز اوج چی میشه؟ اخفا میشه دیگه، تکمیل شد حروف دیگه. تو 6 حرف برای ادغام گرفتی، صحیح شد؟ به اظهار 6 تا رو به ادغام گرفتی، 1 تا رو به اخلاق. ولی عند البواقی لیکمل دیگه شه اخفا بکو دیگه. او از باب شهرت ذکر نکرد از دیگه ناظم رحمه الله دیگه نیجا دیگه کار تجوید برات ذکر کرد. فضل بالله التوفیق و صلی الله تعالی علیه. یعنی به این تکمیل پیدا کرد احکام نون ساکن تنوین، با این اکتمال پیدا کرد احکام ادغام و اظهار.